بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې مونږه د تهذیب المنطقه سنه څه ترکیب هغه ذکر کا. اوس په مونږه نننی درس جعلته تبصرة لمن حاول تبصرا لدى الإفهام وتذكرة لمن أراد أن يتذكر من ذوي الأبهام. د دې ترکیب بس تاسو وړاندې هغه ذکر کو. نو جعلته محمول و حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. تا ضمیر بارزه موضوع جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. هو ضمیر متعلق محمول تبصرة لمن الى آخره نیز متعلقات محمول. نو موضوع با محمول و متعلقات محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد متاهرین و محمله نزد متقدمین موجبه. لمن حاول تبصر لدى الافهام لام ادات غیر زمانی من جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. حاول مرکب تام خبری متعلق است باز. حاول محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. التبصر لدى الافهام متعلقات محمول. موضوع با محمول و متعلقات محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه یا محسوسه نزد متاهرین و محمله نزد متقدمین. لمن اراد ان يتذكر لام ادات غیر زمانی من موضوع جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. اراد مرکب تام خبری متعلق است باز. اراد محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. ان يتذكر من ذوي الافهام متعلق محمول. موضوع با محمول و متعلقات محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد متاهرین و محمله نزد متقدمین موجبه. دا ترکیب دومره بس دی. انشاءالله نور به بیا ذکر کوو.